ما یک مذهبی دیگه داشتیم به نام باطنیه که اینها اعتقاد به ظاهر قرآن ندارن، مدعیان که مقصود حقیقی از قرآن همون باطن قرآن بوده. ظاهر قرآن هم اشاره به اسرار مذهب داره و اشاره به اشخاص معینی داره. من فقط یک روایت از کتاب شریف بصائر خدمتتون نقل کنم که خود امام صادق علیه السلام درباره اینها نظر داده و اظهار نظر کرده بوده. یعنی در زمان خود امام صادق عده‌ای که خودشون رو شیعه می نامیدند، خودشون رو به اهل بیت منتسب می کردن، ولی در این حال باطنی مذهب بودن که تقریبا از بین رفتن و الان کسی خاصی از اونها وجود نداره. بصائر و درجات، چاپ بیروت، چاپ اول، چاپ 1431، صفحه 570. یک روایتی هست که مفصل میگه من به امام صادق نامه‌ای نوشتم و این جواب برای من آمد، که روایت طولانی هست که امام صادق به مفصل میگه شما در این نامه نوشتید که یک عده‌ای هستن که من اونها رو میشناسم، ولی اونها یک افکاری داره عجیبه، نمیدونم چیزهای عجیب و غریب زیاد میگن. مثلا اونها خیال میکنن که مقصود از نماز، زکات، روزه ماه رمضان، حج و عمره و مسجد الحرام و بیت الحرام و مشعر الحرام و شهر الحرام یک شخص خاصی هستند. مثلا ائمه‌ای داشتن اینها باطنی ها در اون عصر، مقصود از ماه رمضان فلان امامشون هست، مقصود از حج فلان امامشون هست. ما نیاز نیست که این اعمال رو انجام بدیم، اگر این افراد رو شناختیم همین کافیه. مقصود از غسل جنابت فلانیه، مقصود از فلان واجب فلان شخص هست و اینها. و انهم ذکروا ذلك بزعمهم ان من عرف ذلك الرجل فقط اکتفى بعلمه به من غیر عمل. اصلا نیاز نیست ما نماز بخونیم، نیاز نیست روزه بگیریم، نیاز نیست حج انجام بدیم. مقصود از حج فلان اماممون هست، ما همینطور که شناختیم این امام کی هست و مصداق حج اکبر هست کافیه برام. مقصود از بیت الحرام فلان اماممون هست. ائمه اهل بیت نیستن، ائمه دیگه اینا برای خودشون داشتن و الان هم هستن در بعض از کشورها. بعض از تصوف دقیقا همین صوفی های مثلا مولویه در ترکیه، اینا اعمال عبادی ندارن. اونها هم اعمال عبادی نداشتن ولی میگفتن آقا مقصود از این نماز اینها فلان امام ما همون رو شناختیم کافیه. و بعد خلافش هم مثلا و انهم یزعمون ان الفواحش التي نهى الله عنها الخمر والمیسر والربا والدم والمیت واللحم الخنزیر هو رجل. مقصود از خمر مثلا فلانی، مقصود از میسر فلانی، ربا فلانی، افراد خاصی هستن. ما لازم نیست از اینها دست برداریم، این کارا رو مرتکب میشیم و هیچ اشکالی هم نداره. بعد امام میفرماید اخبرو که انه من کان یدین به هذه الصفه التي كتبت تسألنی عنها فهو عندي مشرک بالله تبارک و تعالی بین الشرک لا شک فیه. اگه کسی بخواد اینجوری حرف بزنه، چنین اعتقاداتی داشته باشه، این از نظر من مشرکه، شرکش هم واضحه. و بعد امام میفرماید کسی این حرفا رو میزنه که تدبر نمیکنه، اینا رو از اهلش یاد نگرفتن که مقصود از اینها چی هست. اینا همه چیز رو با آراء خودشون فوضع حدود تلک الاشیاء مقایسه برأیهم، اینا همه تفسیر به رأیه، هیچ کدوم اینها تفسیری درست نیست و این شرک است.